من تو خانواده‌ای بزرگ شدم که نه الان که بگیم صحبت روز و رایج در مورد محیط زیست است. شاید 30 سال پیش مادر من خب تو خونه ما اینطوری بوده که خرید نایلون ممنوع بوده، ما همیشه پارچه استفاده می‌کنیم، ما هر وسیله‌ای رو تا سال‌هایی که بتونیم استفاده می‌کنیم. کلا بر مبنای همین عقیده بزرگ شدم، نه اینکه الان. به خاطر همین از مجموعه‌های قبلیم یه سری پارچه داشتم که چاپی‌های پرتی اون مجموعه ها بود. یعنی چی؟ یعنی که من باید میزان چاپم رو می آوردم بالا تا یک خروجی که به نظر خودم ایده درخشانی باشه برای مجموعه به دست بیارم. بنابراین پارچه های خیلی زیادی پرتی داشتم. حجم این پارچه اونقدر زیاد شده بود که دیگه شاید یه وقت‌هایی حتی اصلا دلم نمی‌خواست اون کارهای اصلی رو انجام بدم. وقتی ندا درزی به من پیام داد، من خیلی با پرسپولیس آشنا نبودم. روند رو خیلی دنبال نمی‌کردم. یعنی اسمش رو شنیده بودم ولی هیچ گونه اطلاعاتی نداشتم. وقتی به من گفت و ایده رو باهاش در میون گذاشتم، اون هم گفت خیلی درخشانه که از همون مجموعه پارچه هایی که داشتم. ما بزرگ شده یه فرهنگ غنی هستیم و متاسفانه اون مصرف‌گرایی که الان داریم تو برندهای فست فشن می‌بینیم، تو حتی شبکه‌های اجتماعی که دیگه واقعا ناگزیریم از حضور توی اونها و داریم می‌بینیم تبلیغ به خرید، یعنی شما دائما مصرف کن. این همیشه من آزار میداد. وقتی ندا گفت دیدم چه قشنگ، ما دقیقاً با این میزان پارچه که حتی تولید زیبایی می‌خوایم بکنیم، یعنی تو داری یک اثر هنری خلق می‌کنی، یک اتفاقی که خوشاینده، ولی باز هم دوریز زباله داری. به خاطر همین ایده شکل گرفت و پرنده‌های مرده هم که همین دیگه اگه مجموعه نمی‌شدن اینا واقعا دوریز می‌شدن. و چون روزهای آخر به مجموعه پیوستم، به خاطر همین اگر میتونستم شاید اتفاقا به ندا میگفتم کل این دیوار رو میتونستم بپوشونم، انقدر که این پارچه رو طول سالیان درازی نگه داشتم و اینطوری شکل گرفت که شروع کردم به دوختنشون و همون روند رو، این پارچه‌های پرتی دوباره داخل چرخه تولید اثر هنری برگشتن. ببینید، صادقانه بگم انسان امروز میزانی از نابودی رو به بار آورده که هر چقدر هم آگاهی برسونی کمه. این صدای پرسپولیس اونقدر کم بوده ولی انقدر ممتد و درست بوده که به نظرم عالیه. یعنی من روزی که اومدم اینجا و دیدم بچه‌های مدرسه اینجا هستن، انقدر خوشحال شده بودم که نمیتونستم بگم، چون یک نسل رو باید تربیت کنیم. صحبت سر من آرتیست نیست، صحبت سر چه میدونم که خب ایرانشهر یا چه میدونم 5 تا مدیر و معاون نیست. صحبت خیلی عظیم‌تره، ریشه‌ای تره و 100% مگه شما میتونین بگین که اصلا تأثیری نداشته؟ بله تأثیر کم بوده، بله تأثیر کوتاه بوده، ولی ممتد بوده و این خیلی نشونه قشنگه. 11 دوره از این اتفاق داره میگذره، درخشانه به نظرم. هر چقدر آرتیست‌های بیشتری، بچه‌های بیشتری، مدارس بیشتری، هر چقدر آگاه سازی بیشتر بشه، انگار اسلحه شما قوی تره در مقابل اون اتفاق و هجوم. میگم اصلا ناگزیرین دیگه مصرف گرایی اینقدر که وحشتناک شده و تلنگرها لازمه، واقعا لازمه.